سفرها کردم به هر نقطه ای از ایران زیبا، و هر بار به خونه برگشتم، زادگاهم، دریای کاسپین، جنگل هیرکانی، مردمان خوشبخت و شادمان و پهلوانهای قدرتمند. اما من میخوام عمیق‌تر بشم با اکتشافات در روستاهای زیبا و شهرهای پر از ریتم، بخش‌های قدیم و جدیدش، جایی که تصورات و تخیلات در هم آمیخته میشن. پس به من بپیوندید. سفر میکنیم از دل کوها، زوزه کشان، از دریا گذر میکنیم به تاریخ اسرارآمیزش، به دنبال روشنگری. مازندران، قلمرو رویای سپید. حالا میخوام به قلب ییلاق برم، آبادی زیبا و خوش آب و هوای برنت. برنت یکی از زیباترین ییلاق‌های سواتکوه که به علت داشتن ارتفاع زیاد در بیشتر ایام سال پوشیده از ابر و مه. این ییلاق زیبا در بخش مرکزی شهر سواتکو قرار داره و بیشتر گردشگران و طبیعت دوستان اون رو با چشمه‌های پر آبش می‌شناسن. در ابتدا بهتره به این سوال بپردازیم که ییلاق چیست؟ ییلاق به منطقه‌ای گفته میشه که دارای آب و هوای سردسیره و معمولاً هم در ارتفاعات قرار گرفته. ییلاق در فصل زمستان آب و هوای بسیار سردی داره و بنابراین در فصل گرم سال دارای آب و هوای خنک و دلچسبه و محلی مناسب برای فرار از گرمای طاقت فرسای تابستان در کشوری گرمسیر مانند ایرانه. از دوران بسیار قدیم افراد ثروتمند و پادشاهان بهترین منطقه در کشور را به عنوان ییلاق خود تعیین می کردن که با توجه به نقشه و ویژگی های آب و هوای ایران تقریبا بیشتر ییلاق ها در شمال کشور قرار گرفتن. به سلام جناب آقای بر شما. احوالش بخانم خیلی خوش اومدید. خوش بمونی. خوش باشید. میزبان من در برنت رسول شریفی، پژوهشگر آیین‌های مازندرانه. خوش باشید. به از اونجایی که روستای برنت از قدیمی ترین نقاط سواتکوه و دارای آثار تاریخی هم هست، رسول منو به کوشک اردشیر میبره. جناب آقای خلیلی، اینجا در گویش محلی بهش میگن کوشک سر. درسته. کوشک سر همون کوشک سره، در واقع کوشک سراست، جایی که کوشک در اونجا بنا شده، که اینجا محل در واقع بنای کوشک اردشیر بابکان بوده که در متون تاریخی هم بهش اشاره شده. یعنی یه مکان باستانی از دوران ساسانیان در اینجا قرار داره. کوشک‌های اردشیر در سراسر ایران بنای باستانی ساسانی به حساب میان. این بناها بسیار شبیه به کاخ اردشیر در فیروزآباد بودند و سنگ‌های نچندان هموار که با ساروج به یکدیگر چسبیدن ساخته شدند. در قسمت بالای کوشک ستون سنگی مشهود بود که احتمالاً برای برافروختن آتش، خبررسانی یا دیدبانی بود. خور سفال این منطقه، و این نشون میده که بی خود نگفته دکتر منوچهر ستوده. دکتر منوچهر ستوده میگه که هر مکانی که این آثار باستانی باشه نشان از قدمت چند هزار ساله اون روستاست. پس این روستا قدمتش بسیار بالاست. بله، منم بر اساس همین یافته‌هایی که به هر حال محققین داشتن مشخصه که در واقع قدمت این روستا قبل از اسلام هست، یعنی فکر می‌کنم 2000 سال، بیش از 2000 سال. قبور گبری که در بعضی از نقاط این روستا هست مشخص میکنه که این روستا مربوط به قدمتش و تمدن سابقه تمدنش مال قبل از اسلام هست. ببین، الان ببینید، شما به همه جا اشراف دارید و هیچ کس به شما اشراف نداره. درسته؟ بله. حالا علتش چیه؟ کوشک ها به خاطر این در
مناطقی ساخته می شدن که یک کار دیدبانی انجام می دادن. در بالای کوشک‌ها آتش برافروخته می شد برای راهنمایی کسایی که در سفر بودند. این بنا به احتمال زیاد جای استراحت و محلی برای شکار بوده. طی گذر زمان این بنا به دلیل نفوذ رطوبت، رسوخ آب باران و رطوبت زمین‌های کشاورزی اطراف و همچنین بی‌توجهی و عدم ساماندهی فرو ریخت. آقای خلیلی من چی پیدا کردم؟ ای جانم ما که فقط سفال این ظاهراً لوله است. این سالم مونده خدا رو شکر. این لوله است ظاهراً، لوله آبرسانیه. خدا رو شکر سالم مونده. بله. یعنی میدونی الان چند هزار سال خدمت داره؟ بیش از هزار. دوره ساسانیان طالب به ما رسیده. ساسانیان دیگه بله. خب آقای خلیلی ببینید این الان یه تکنولوژی است که الان هم توی ساخت لولای پولیکا و اینا از همین تکنولوژی، یعنی از همین ساختار استفاده میکنن. این در واقع بشر در هزاران سال پیش، شاید 1500 یا 2000 سال پیش این سیستم رو داشتن استفاده میکردن ازش. چه جالب، ببینید این داخل این میرفت قفل میشده. خیلی جالبه. تونیک بود دیگه. بله. بعد اینجا تا حالا چرا کاوش نشده؟ جناب آقای خلیلی، کاوش تا حالا نشده که چند بار به مسئولین میراث فرهنگی استان مازندران گفته شد ولی بی‌توجهی می اومد، نمیدونم شاید منتظرن که قاچاقچی‌ها بیان زودتر کاوش کنن. همینجا رو که کندن، شما همینجا که نشستید، این چاله نشان دهنده اینه که در واقع سوداگران، در واقع غارتگر میراث فرهنگی که اینو در واقع انداختن، یعنی تشخیص نداره اینو انداختن این براشون ارزشمند نیست، چون فهم اینو نداره که این چه میراث گرانبهایی از این مردم هست و چه معنایی داره در زندگی و فرهنگ مردم. دنبال سکه‌های مثلا فلان هستن، ولی این میراث فرهنگی ماست، این سرمایه ملت ماست که باید حفظ بشه. و سازمان شما به میراث بدیم اینو؟ من فکر کنم میراثم اینو بگیره نمیدونه چیه. خیلی جالبه. در روستا رسول منو به دیدن یه ساختمون میبره که تاریخ و معماری عجیبی نداره، اما خاطره جمعی بسیاری از هم نسلاشه. مدرسه دوره ابتدایی و تک معلم برنه. یعنی دانش آموز انقدر داشت؟ بله، از همینجا هم بود، از روستاهای اطراف هم در واقع می اومدن برای تحصیل. اگه بدونید خود منم سپاه دانش بودم. بله بله بله. درست سپاه دانش دوره 24 بودم. شش ماه تو پادگان بودیم، 18 ماه در روستا. من بچه شمال ایران، فرستادن در یه روستای دور دست استان خراسان. ده. چند تا دانش آموز داشت؟ 12 تا. در اون زمان مرسوم بود که کسی که می‌خواست بره خدمت، اونا که دیپلمه داشتن یا فوق دیپلم یا برگه لیسانس، اینها به جای اینکه برن در پادگان‌ها کار کنن، 6 ماه آموزش می‌دیدن، در 18 ماه دیگه می‌رفتن در مدارس درس می‌دادن. به اینا می‌گفتن سپاهی دانش. یه عده بودن سپاهی عدالت، یعنی در دادگستری می‌رفتن کار یاد می‌گرفتن. یه سری بودن سپاهی بهداشت، در زیر نظر وزارت بهداشت کار می‌کردن. یه سری بودن سپاهی ترویج، یعنی در کار کشاورزی به زیر نظر اداره کشاورزی کار می‌کردن. یعنی به نوعی اون جوون قبل از اینکه وارد کار بازار بشه یک آموزش عملی هم می‌دید، یعنی گذشته از تئوری که آموزش گرفته می‌اومد عملا هم تجربه کسب میکرد، بعد وارد بازار میشد، وارد زندگی، وارد جامعه میشد. که بنده هم بعد اومدم معلم شدم و امروز در خدمت شما آقای شریفی هستم. بیشتر جمعیت برنت به بارداری و دامپروری مشغولن و همین امر سبب شد خانمای برنتی خوراکی های خوشمزه ای رو بپزن، از تحچین برنتی گرفته که بهش میگن پلو تا آروشه. آرشه نوعی پنیر تازه سرخ شده و یکی از محصولات لبنی منحصر به فرد ساکنین البرز جنوب شرقیه. آرشه به نامهای دیگه‌ای همچون آروشه و حلوای آرشه نیز شناخته میشه.
تاریخچه پیدایش اون رو به 3400 سال پیش میدونه. معمولا آرشه رو از پنیر تازه شیر گوسفند یا بز تهیه میکنن. عشایر و چوپانان معتقدند شیر دامی که در بالا دست و مراتع پر از گلهای معطر و دارویی چرا کرده برای تهیه آرشه مناسب تره و طعم اون خوشمزه تره. روی شیشه که میمونه خب بالا روغن تمامشو بگیره 2 سال 3 سال هم میمونه، ولی اگر درشو گرفت روغنشو مصرف کردی دیگه اون 1 سال بیشتر دوام نمیده. خیلی خوبه. بعد برای صبحانه استفاده میکنن دیگه؟ صبحانه عصرونه. عصرونه. ولی ترجیحاً با عسل قاطی بشه خیلی خوشمزه تر. موقع خوردن آرش عسل با باشه. آرش عسل. یعنی به جای کر و عسل یا سرشی عسل یا خام عسل میشه آرش عسل. آرش عسل بهتر خوشمزه تر. اینم یه فرمت آرش است. چون من در استان سمنان دیده بودم. آره هم رنگش فرق میکرد هم نوع تبدیل خب اونا زردچوبه میزن. بله الان خانم میفرم بله روغن بله علت تغییر تفاوت رنگشون فرمودن که اونجا زردچوبه میزن، آرد میزن، روغن نواتی میزن، ما هیچ چیزی نمیریزیم. البرز نشینان در کنار خوراکی های خوش عطر و طعمشون نونهای محلی هم پخت میکنن، نونهای تنوری که بهش تندیر نون میگن و نونهایی که مستقیماً در میان انباشت زغال گداخته پخت میشه که بهش کلوا یا فطیر هم میگن. یعنی آتیش گداخته رو میریزیم گوشت. برای پخت نون بعد از اینکه خمیر تهیه شد و خوب بر اومد اونو به اندازه مشخص آماده میکنن. بعد زغال و هیزمهای مشتعل رو به وسیله ماشه کنار میزنن و خمیر نون رو در زیر کلین یا خاکستر آتش کف سینی یا روی سنگی صاف میذارن و روی اون هم خاکستر میریزن. ببین در قدیم چون دامدارا تنور همراهشون نداشتن، مدام دنبال چراگاه مثل عشایر ما حرکت میکردن و برای پختن نان به همین روش ساده که در منطقه مازندران به اینو میگن کلوانون، یعنی نونی که در بین آتیش پخته میشه بدون هیچ وسیله خاصی، بدون تنور، بدون فر، بدون غیره، و خمیر رو درست میکنن به همین سادگی، بالا و پایین آتیشه و با حرارت زغال این نون پخته میشه. اگه بدونید چه طعمی داره، به خاطر اینکه طبیعی و طبیعیه. چیش طبیعیه؟ زغالش. تهچین سوادکوهی یا پلو، یک تهچین با طعم و مزه متفاوته و با گوشت راسته گوسفندی درست میشه. این خوراکی دورچین های متفاوت و زیادی هم داره. استاد خالی کنیم زغاله روش رو ببینیم چه خبر. نون پخت. بعد از مدت زمانی که حدوداً 20 تا 30 دقیقه نون میپزه و اون رو از زیر خاکستر بر میدارن و خاکستر نشسته بر روی نون رو تمیز میکنن و اونو نوشی جان میکنن. این نون بیشتر توسط چاربیداران، گالش ها و افرادی که همانند چوپانا در گذر هستند و امکاناتی مثل تنور رو ندارند مورد استفاده قرار میگیره. به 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 اینم نون ما ها؟ نه سوزی آه بسیار عالی. ظاهراً دارم تجربه کسب میکنم که از این بعد به راحتی تو بیابون کلوا درست کنم. چه ثروتی بالاتر از این؟ در یک هوای مطبوع، طبیعت زیبا، اون هم در برنت سوادکو، خانواده مهربان و محترم اختیار با نون کلوا، آرشه و پلو برنت از منطقه سوادکو. اگه یه روزی مسیرتون به برنت افتاد، این پلو رو حتما مزه کنید. امکان نداره جای دیگه این غذا رو بتونید بچشید. آقا بفرما. بسم الله. بسم الله. نوشه جان. نوشه جان. نماشون سر چکل یال بدیم. نماشون سر چکل یال بدیم. کهن قبرستون همه را لال بدیم. مردم به جلو عجل دنبال بدیم. شجان عمر رو به زوال بدیم. شجان عمر رو به زوال بدیم. ای داد بیداد جان که دتا نبونه. ای داد بیداد جان که دتا نبونه. بوده جوونی دیگه پیدا نبونه. کم سو و یه چش خرابینا نبونه. لحد بشتنه در دیگه با نبونه. لحد بشتنه در دیگه با نبونه. عاشقی نکرد درد امیر چه دونده. مزیر و جوون
ناری پیر چه دونده، منزل برسی راه شبگیر چه دونده، آدم که سر درد فقیر چه دونده، آدم که سر درد فقیر چه دونده. دونه بخریان مسخال مسخال گردنه، دونه بخریان مسخال مسخال گردنه، خنه بساتن لس لس محال گردنه، مردم سفره بیدال زال گردنه، بیچاره فقیر وشیج لال گردنه، بیچاره فقیر وشیج لال. این چه دینه خراب کودرم به، این چه دینه خراب کودرم به، مردم قرار بینون او درم به، انگشت پشتی کرکر سو درم به، گسفن همرا چون اسمشو درم به، گسفن همرا چون اسمشو درم. دنیا وسته که پست و بلند نیبو، یک جا شور زار یک جا همن نیبو، اتا محتاج نون خردن نیبو، اتا تاجر ملک یمن نیبو، اتا تاجر ملک یمن نیبو. عجب تکار گل جوون بساتی، اتای پول بنه تا بوم بساتی، اتار صحرا چپون و گم بساتی، اتار گلش بیچاشتشون بساتی، اتار گلش بیچاشتشون بساتی. بشکنه اون دست که سایبون برینده، بشکنه اون دست که سایبون برینده، داز ماوسن بید مجنون برینده، چون بلبل کل زبون برینده، مردم بخت و اقبال و نون برینده. کربه و اون چش حلیت تین خانه، بینج خوشر سر بکشین خانه، همسای سره خیر و خشین خانه، خلق صفر سر نون دشین خانه، خلق صفر سر نون دشین خانه. کلاج بتون ده جای کتر رو بیره، کبیر بتون ده جای عطر رو بیره، روجا بتون ده سوی خمر رو بیره، هیچ کس بتون ده جای پیر رو بیره، هیچ کس بتون ده جای پیر رو بیره. ممرز که بوشی تر نجار نشنه، ممرز که بوشی تر نجار نشنه، اندون که بوشی تر تلا نشنه، بنه بخری تر سوار نشنه، فقیر که بوشی تر برار نشنه، فقیر که بوشی تر برار نشنه. همچو کجای شون بزرمو؟ من بوریم دسه نفر که بشون چه دل وحبیدی درمی بشون و خلاصه درست نکنیم دیگه. با فرارسیدن شب رسول شریفی یک گروه آینی رو آماده میکنه تا مراسم لالشو رو برگزار کنه. قد نازم مردم گرا دارن خب؟ اصلا چی بردی؟ شیش بایدی برو چند تا بایدی؟ دیر بایدی چون نخردی نه الان دا درست کنم سابا کنم بلی رخت نکنم نه گروه که متشکل از محمد علی و حسین و رستم علیه با تعصب خاصی دارن آماده میشن. به به خسته نباشید، خسته نباشید. سلامت باشید. لال مارشو یکی از آیین‌هایی که در این منطقه اجرا میشه. یکی لاله. من لال هستم. شیش کنم شون و تیرمان سزده شون مردم سره. هرکی مریض هسته بره شیش تن با. هرکی کمپول هسته بره شیش تن با. شیش کنم دیم بی بمسار خیر و برکت گنم شون بسته. که میگن اصلا نواز شناخته بشه؟ یکی لاله ماره. من لاله مار هستم. همراهی کنم با لاله شون بی مردم سرسره. خوندم به لال بمو، لال بمو، کت کت بال بمو، پارسال برده امسال بمو. یعنی کسی که توضیح میده حرفا رو، کارهای اجرایی انجام میده. یکی کیسه دار هدیه‌ای که مردم میدن رو برمی‌داره. من کیسه دار، من لال و لال ماره شومی مردم سرسره، مردم هچه دانه که به این دوشتره دله. جالب اینجاست اینا وارد هر خونه‌ای که میشن به پهلوی اون فرد میزنن و میگن اون چوبی که لال شو لال میزنه خیر و برکت برای اون فرد میاره. و وقتی خونه میرن که زنی نازا هست یا دختری مجرد هست، لال چوب محکم تری میزنه و اعتقاد دارن که تا سال بعد زن نازا بچه میاره و اون دختری که مجرده متأهل میشه. لال با لال مارنه، پارسال برده امسالنه، لالنه لالنه، کت کت بالنه، پارسال برده امسالنه، لال شو مراسمیه که مردم سوادکو میراثدار اون هستن. این رویداد تاریخی رو میشه از برنامه‌های جمعی و اجتماعی منحصر به فرد و جذابی دونست که شاید در هیچ فرهنگی نمیشه دید. برکت دیگه.
بیش از 1530 سال از پیدایش تقویم طبری میگذره و این تقویم رویدادها، اتفاقات و حوادث بیشماری رو به خود دیده. سیزدهمین شب از تیر ماه مازندرانی که مصادف با ماه آذر شمسی، یکی از همون اتفاقات فرهنگی به جا مونده از تاریخ محسوب میشه. لال بمون، لال بمون، لال با لال مار بمون، لال بمون، لال بمون، کتا کتا بال بمون. مهمترین مرجع تاریخی و اساس لال شو به آرش کمانگیر برمیگرده. پهلوانی نامدار که با پرتاب تیر و فدا کردن جانش مرز ایران و توران رو مشخص کرد و برای همیشه در قلب مردم ایران زمین جایگاه ویژه‌ای پیدا کرد. در ارتباط لال شو با آرش باید گفت در مازندران از دیرباز رسم بران بود که مردی پاک نهاد به عنوان لال یک روز پیش از تیرگان غسل می کرد و روزه سکوت می گرفت تا شب اجرای آیین فرا برسد. نوازش شیش لال شامل درختان کم ثمر باغ ها هم می شه تا در سال پیش رو پربارتر بشن. لال اومده، لال اومده، اومد که پیسکنده و حلوا بخوره. لال با شلواری از جنس چوغا اومده، پارسال رفت و دوباره امسال اومده. یختسی و چشکی ونگ ها کرده ونگ، یختسی و چشکی ونگ ها کرده ونگ، اخت زرد جمر رنگ ها کرده رنگ ها میده. با فرارسیدن صبح و برآمدن آفتاب من در باغ قدم میزنم تا به دره خروشانی برسم که از آب شدن یخچال های طبیعی شکل گرفته. برنت به علت کوهستانی بودن و داشتن آب فراوون باغای میوه بسیار زیبایی داره. میوه‌های خوبی مثل به، سیب، گیلاس در این منطقه به علاوه گردو خیلی فراوونه. یخچال‌های طبیعی از دیگر جاذبه‌هایی که بر فراز کوه‌های اطراف روستا وجود داره و باعث شدند تا یخنوردان و افرادی که عاشق کوهنوردی در این مناطق هستند نیز از این روستا بهره ببرند. چشمه‌های آب معدنی و جنگل‌های انبوه نیز بر سر راه شما قرار گرفتند تا حسابی از اونها لذت ببرید. یخچال‌های طبیعی و رودهای پرآب برنت سبب رویش گیاهان متنوعی در این منطقه شده. این رودهای پرآب علاوه بر آبیاری زمین‌های کشاورزی و باغات، مصرف خونگی هم داره. جالب بدونید که در اینجا کوله آب داده نمیشه. کنتوری وجود نداره. چشم‌اندازهای بسیار زیبای برنت هر ساله مسافران زیادی رو از نقاط دور و نزدیک به اینجا میکشونه و اونها میتونن نفسی تازه کنن. طبیعت و آرامش رابطه‌ای بسیار نزدیک با یکدیگه دارند. در ادوار گذشته انسان‌ها همواره به دنبال آرامش و سکون در محیط اطراف خود بودند. در این مسیر ارتباط با محیط آزاد به عنوان راهکاری اساسی و برجسته برای دستیابی به سکون و رهایی در زندگی تلقی می شود. فضای آزاد
با زیبایی های خود مثل درختان سرسبز، رودخانه های آرام، کوههای پوشیده از برف و جنگل های بکر قدرت فراوانی داره که قادر به ارتقای روحیه و خلق وضعیتی پایدار از آرامش در انسان. در برنت خونه‌های ملاک‌های قجری هم هست. اکثر خوالین برنت ملاک و مالدار بودن. مال در مازنی به گوسفند و گاو اطلاق میشه. عمارت علی محمد خان ملکی یکی از اون خونه‌های ییلاقی خان هاست. ساکنین این روستا در طول تاریخ اغلب خانها و بزرگان بودن و با بزرگان آن زمان و حاکمان آن زمان به نوعی رابطه صمیمی داشتن. به همین خاطر این روستا نسبت به روستاهای اطراف رونق بیشتری داشت. به راستی عمر چقدر سریع میگذره. سال 1389 من در این خونه یه تلفیلم بازی کردم به کارگردانی دوست عزیزم یاسر طالبی به نام ارمان، یعنی آرزو. چقدر سریع گذشت. وقتی وارد این خونه شدم تمام خاطرات اون زمان جلو چشم اومد و الانم میخوام دوباره یه نگاهی به اون بندازم. اجازه هست من یه چیزی بگم؟ بفرما. چرا شما فکر میکنیم من اتمن باید برم فرنگ درس بخونم؟ سلام، تنخونم یک بار همه بابا. من که اینجا خیلی کارا بلدم، کشاورزی، نقاشی. خب نقاشی هم رشته خوبیه دیگه، بده؟ نه البته که رشته خوبیه، اما شرایط ما فرق میکنه بذاره من. عطار من بارم عطار لاله میاره هران غریبی ماله هر کس ببینم کم به من گله گم به دیگه نشون به یار ماله حسری پرچین رو کرده می چشیدم پوپلی پر و زبورد غریبی هرچی بارم دلیم در منطقه نزدیک سوادکو درون تاغی طبیعی دژی پر افتخار به نام اسپهبد خورشید واقع شده که با ساختاری بی‌نظیر و منحصر به فردش بزرگترین قوس طبیعی رو تشکیل میده. این اثر تاریخی یکی از شگفت انگیزترین غارهای باستانی و تاریخی ایران به شمار میره و تنها غار و دژ دنیاست که از این حجم و معماری عظیم و بی‌نظیر برخورداره. از لحاظ قدمت تاریخی و ابعاد و معماری این دژ پر اهمیت ترین سنگر نظامی تاریخ ایرانه و آخرین پناهگاه مقاومت ایرانیان در برابر لشکر اعرابه. غار اسپهبد خورشید، این غار داستانی رو به دنبالش داره. در سال 761 میلادی اسپهبد خورشید حاکم طبرستان و دیلمستان بود. در اون زمان اعراب ایران رو تصرف کرده بودند، اما این منطقه رو به خاطر جنگل‌های سر به فلک کشیده و کوههای صعب العبورش نتونستن تصرف کنن.
در همون زمان مهدی، البته نه مهدی خلیلی، مهدی پسر منصور خلیفه عباسی حاکم ری بود، تصمیم میگیره که بیاد طبرستان رو تصرف کنه. وقتی میبینه نمیتونه با سپاهیانش منطقه رو بگیره، خدعه میکنه و حیله میاندیشه. هدایایی رو برای اسپهبد میفرسته و اجازه میخواد که قسمتی از سپاهیانش از تنگه رود تلار بگذرن. اسپهبد هم پذیرفت. در همین زمان مهدی، منظورم حاکم ری که فرزند خلیفه عباسیه، دو سپاه رو از گرگان و شاکو روانه طبرستان میکنه و آمل رو تصرف میکنه. اینجاست که اسپهبد میفهمه وای چه کلکی خورده. فهمید که اون فرد حیله کرده. سری زن و دخترانش و ثروتش رو در غار اسپهبد نگه میداره و خودش روانه میشه به دیلمستان تا سپاه رو گردآوری کنه. میره سپاهی رو جمع میکنه. در این فاصله سپاهیان اعراب میان در این منطقه، اما نمیتونستن برن داخل غار. البته در اون زمان درختان انبو و سبول عبودنش بیشتر بود، به این حالت نبود مثل امروز که جاده از کنار غار بگذره و معادن سنگ و زغال و غیره و زالک باشه در اینجا. سه ماه تمام در این منطقه اتراق میکنن، اما نمیتونن بگیرن. به این فکر میفتن که سرچشمه های آبی که به داخل غار میره اونو مسموم کنن. با مسموم کردن آبی که به غار میرفت، زن و دخترای اسپهبد میمیرن و این منطقه به تصرف اون اعراب در میاد. اسپهبد که آماده رسیدن به این منطقه و مبارزه بود، شایع میشه که آقا زنت و دخترات دست اعراب اسیر شدن. اینجا بود که گفته میشه اسپهبد خورشید خودکشی میکنه و این منطقه به دست اعراب میفته. غار اسپهبد خورشید در منطقه کوهستانی مازندران دارای معماری دفاعی منحصر به فردیه که در دوران ساسانیان ساخته شده. این ساختمان شبکه‌ای پیچیده از آبراهای پنهان و مخازن ذخیره آب منحصر به فردی داره که به دژ مستحکم این منطقه مرتفع منتهی میشه. برخی معتقدند که میلیون‌ها سال قبل شهاب سنگ بین احمد باوند سوادکویی، پژوهشگر و تاریخدان، راهنمای من میشه. برخورد شهاب سنگ نیست. مطالعاتی که شده این غار پوسته آهکی داره. میلیون‌ها سال پیش زیر دریای تتیس بود و در دوره سوم زمین‌شناسی فسیلی که اینجا به دست اومد حداقل 180 میلیون سال قدمت زمین‌شناسی این غار از پوسته آهکی درست شد. تمام این منطقه زیر آب بوده. دقیقاً زیر آب بود. شما لایه‌های آب رو توی سطح کوه‌ها میتونید ببینید. درسته. با کاوشی که از 5 شهریور 402 در این غار انجام شده، دستاوردی هم داشتیم. بله، دستاوردی که داشتیم یه اتاقی بود که ما به هر حال پر خاک بود، حداقل 50 تن خاک داخلش بود با سنگ. اینو کم کم خالی کردیم و رسیدیم به یه اتاقی. به یه اتاقی رسیدیم که اون چیزی که باستانشناسا سرپرست کاوش آقای آبدینی عراقی، مهدی آبدینی عراقی تشریف داشتن، فعلا حدس و گمان برای اینه که یک مکان صنعتی بوده باشه، به خاطر اینکه شمشیرهای شکسته، سرنیزه ها، زوبین ها، بعد تیرهایی که به دست اومد چیزش حجمش خیلی زیاده و این احتمال که نه تا 90% میشه گفت یه مکان صنعتی واسه پرداخت اسلحه بود. یعنی اصلاح خونه بوده یا ساخت اصلاح؟ ساخت اصلاح، اصلاح هر اینجا می ساختن، پرداخت می کردن. درسته. کوره به دست اومد، حال زغال خیلی به دست اومد. آخه در روایت هست که آب چشمه‌ای که می اومد به غار رو، بله، چشمه تتی، عباسیان اومدن مسموم کردن. درسته؟ درسته این نظر؟ این روایت تو تاریخ طبرستان هست. خود منصور عباسی میگه بلای جان عباسیان جماعتی هن که در پس این تاغها مقر دارن. وقتی 2.7 سال با محاصره به طول کشید، بعضی معتقدند نگهبان ازبکی این دژ خیانت کرد
راه ورود دژ نشون داد. بعضیا میگن نه، اینا به فکر چاره بر اومدن که آب رو آلوده آب کنن، سرچشمه رو پیدا میکنن. بله، آب رو آلوده به میکروب طاعون میکنن و از 500 نفر 400 نفر میمیرن و 100 نفر دیگه اسیر میشن که به بغداد فرستاده میشن. آیا علت دیگه هم تو ذهنت هست؟ کلن سپاه عرب سپاه نیزه گذاران دشت بودن. درسته. و اصلا کوهستان براشون تجربه نداشتن و به این دلیل اینجا زمینگیر شدن. معمولا بعد از کاوش دوره‌های تاریخی رو تشخیص میدن. بله. باستانشناسان. بله. به چه دوره‌هایی رسیدید؟ بله، کاوشون تازه انجام شده. ما موادی که به دست آوردیم هنوز به آزمایش کربن 14 نرسیدیم. ولی تاغ‌هایی که به دست اومد قطعاً دوره ساسانیان هست. این دژ در دوره ساسانیان ساخته شد. دوستمون آقای محمد کشاورز با اجازه از میراث فرهنگی نمونه‌هایی از ملات و چوب این غار رو برد برای ایتالیا و قدمتش به 1700 سال پیش رسید. 1700 سال پیش. حالا میگن که اسپهبد وقتی شنید همسرش و دختراشو به اسارت گرفتن خودکشی کرد. به نظر این منطقیه؟ وقتی اینجا رو در محاصره دید نامه می‌نویسه به هوزیم سردار عرب. بله. یکی نامه بنوشت: با درد و بیم به سالار نیزه‌داران هوزیم، گر جز ستیزه تو را کار نیست، حریم زنان جای پیکار نیست. اینجا حریم زن ناومیس منه، اینجا جای جنگ نیست، بیا پایین‌تر. بله، من دیلمان نیرو آوردم، 50,000 تو میتونیم بجنگیم. اسپهبد وقتی شنید یه نگهبان از اینجا فرار میکنه. یه داستانی هست، من این داستان اجازه بدید تعریف کنم. خیلی جالب. میگن ماه شب 14 که وقتی میاد بالا روشن میکنه، زن اسپهبد نیکولا اومد بالای برجک غار و دیگه تسلیم شده بودن. خب 400 رو از دست دادن و اونجا صدا میزنه: خورشید، خورشید، خورشید. میگن اسپهبد در دیلمان بود، از خواب بیدار میشه. همراهاش بهش میگن که چی شده؟ خواب دیدی؟ میگه آره، بانو منو صدا زد، یقین دارم که دژ سقوط کرد. پیکی از اینجا میره، اونم از اون طرف حرکت میکنه، میاد در چالوس به هم میرسن. پیک بهش میگه که دژ سقوط کرد و زن و بچه‌ها تو به اسارت بردن. ایشون از اسب پیاده میشه. پادشاهان ما تو انگشتر خودشون در نگین یه زهری داشتن که به هر حال اتفاقی که به این صورت اتفاق بیفتاد یا بیفته، این اتفاقات رو پیش بینی کرده بودن، دست به خودکشی زد و میره با خورشید آسمانی نجوا میکنه. هیچ کس را معلوم نشد که خورشید زمینی با خورشید آسمانی چه نجوا کرد و از اون زهر هلاهل خورد و جان به جان آفرین تسلیم کرد. من رد و پای این افسانه ها رو گرفتم، رفتم تا فولام، همون جایی که اسپهبد دنبال نیرو بود، 2 سال و 7 ماه اونجا بود، حتی اونجا زنگ گرفت. در گیلان یه روایتی هست، میگن اسپهبد وقتی خبر سقوط دژ را شنید وارد رودخونه پولام میشه و اونجا با خنجر شکم خودش رو میزنه، پاره میکنه و خودکشی میکنه. گیلانی ها معتقدن آب این رودخونه در اون ساعتی که این خودکشی کرد هر سال از حرکت باز میسته. حال دستاورد هایی که اسپهبد برای اونجا برد، ما امامزاده سامولام داریم تو عرفده، اونجا داریم، قلعه سواد داریم در رحیم آباد پولام داریم، کوه فیروزکو داریم، در اونجا هم داریم. نشون میده که این پادشاه دلبستگی به منطقه خودش هم داشت. واقعا دلخراش. این کارخونه میخواد همینطوری باقی بمونه؟ ولو متاسفانه. چند سال الان این برداشت میکنه؟ الان حداقل 15 سال برداشت میکنه و مجوز داره تا سال 408. تا 408. 6 سال دیگه مجوز. نه دیگه واقعا چیزی باقی نمونه. الان کوه هم اومده پایین. چی بود؟ چی شد؟ دقیقاً. یه دوره راهن قرار بود از دل این کوه ها بره. گفتن اینجا دریاچه داره، این کوه آب داره. الان وقتی اینجا ریزش کرد اومد پایین، از داخل همین معدن چشمه آب میاد بیرون با دبه بسیار بالا و طرف داره با این آب شنوماسه میشوره. یعنی در سرزمینی که ما کمبود آب داریم در سواسکو سه تا معدن یکی اینجا، یکی پرو چشمه و یکی هم کارخانه آسفالت پرسفید، با آب چشمه دارن شن میشورن. مسئولین کجان دیگه؟ خودم عجب می مقصد بعدی من در ارتفاعات پل سفید و در فاصله 39 کیلومتری از شهر قرار داره، قلعه کندلو.
احمد کسروی تاریخ نگار، زبانشناس، پژوهشگر، حقوقدان و اندیشمند ایرانی بوده که در بهار نوشته اوایل قرن سوم که دامنه فتوحات اسلامی در آسیا تا حدود چین و در آفریقا تا سواحل بحر اطلس و در اروپا کوههای آلپ امتداد یافته بود و پایتخت اسپانیا و پرتغال به جای ناقوس صدای اذان مسلمین و اطراف تنین میانداخت، در علل جبال سبادکو آتشکده های دین زرتوش دایر و مشتعل بود و اسپهبدان هنوز کیش نیاکان خود را از دست نداده بود. قلعه کنگلو به عقاب مازندران شهرت داره و ارتفاع اون از سطح دریا 1811 متره. نمای بیرونی قلعه برجی سنگی و نمای داخلیش مدور و در دو طبقه است. مصالح به کار رفته در اون سنگ شکسته، سنگ ریزه و آهکه. جالبه بدونید این قلعه از حمله اعراب و مغول در امان مونده و در شرایط فعلی رو به ویرانیه. کنگلو به عنوان یکی از قلعه‌های تاریخی ایران روی صخره عظیم قرار داره. در کنگلو نشانه‌هایی مانند اشیایی یا علائم میترائیستی یافت شده که نشان میده این مکان نیایشگاه مهر. بعضی نیز به علت یافته شدن چربی در این مکان عقیده دارند این قلعه نیایشگاه آناهیتا یا الهه آب. داستان قلعه کنگلو مثل همون فیلم هایی که قهرمان اون علارغم همه سختی ها تا آخر دووم میاره، اما پایان غم‌انگیز داره. متاسفانه فعالیت شرکت های شن و ماسه و مافیای معدن فاران این قلعه رو در معرض تخریب قرار داده. Uh-huh.